قسمت دوم، آخرین تیر، افسانه آرش کمانگیر. سرزمینی در آشوب، دشتی خشک و گسترده، خانه‌های سوخته، زمین‌های خالی از محصول و مردمی خسته و نومید که در سایه کوه‌ها پناه گرفتند. صدای زوزه باد در میان درختان شنیده می شود. سرزمین ایران از جنگ‌های بی‌پایان با تورانیان خسته شده بودند. مردمی که روزی در صلح و آرامش می‌زیستند، اکنون در سایه ویرانی و درد زندگی می‌کردند. اما پایان این جنگ خونین به یک شرط بسته شده بود. دو گروه از رهبران ایرانی و تورانی در کنار رود اترک ایستادند. پرچم‌های ایران و توران در باد تکان می‌خورند. فرستاده تورانی با صدای مغرور میگه: ما این جنگ را پایان می‌دهیم، اما فقط اگر سرنوشت مرزها را پرتاب یک تیر تعیین کند. هر جا که تیر فرود آید، همانجا مرز ایران و توران خواهد بود. یکی از رهبران ایرانی با خشم میگه: این یک فریب است. این تیر نمیتواند از اینجا تا مرزهای ایران برسد. اما در میان این ناامیدی مردی برخاست که ایمان داشت. ایمان به قدرت اراده و ایمان به سرزمینش. مردی بلند قامت با چهره آرام اما مصمم در میان مردم ایستاده است. دستانش زخم‌های کهنه دارند و چهرهش پر از رنج است. در میان سکوت و ناامیدی، در حالی که بزرگان در اندیشه چاره بودند و هیچ کدام حاضر به پذیرفتن این ریسک بزرگ نبودند، مردی از دل مردم برخاست. آرش، تیراندازی گمنام که نامش را حتی بسیاری از بزرگان نیز نشنیده بودند، اما قلبی داشت که برای ایران می‌تپید و شجاعتی که او را به جلو می‌راند. آرش آرام و مصمم گفت: من تیر را پرتاب خواهم کرد. بگذارید مرز ایران را اراده ما تعیین کند، نه طمع دشمن. همه میان جمعیت بلند می شود. یکی از رهبران ایرانی با تردید میگه: اما این تیر نمی تواند فراتر از چند فرسنگ برود. این کاری غیر ممکن است. آرش با نگاهی ناشی از اطمینان میگه: گاهی غیر ممکن تنها به شجاعتی نیاز دارد که از مرزهای ما بزرگتر باشد. تدارک پرتاب تیر. آرش در یک دشت وسیع ایستاده است. کمان خود را آماده می کند. مردم ایران دور او جمع شدند، اما سکوتی سنگین بر فضا حاکم است. کمان آرش نه از طلا بود و نه از جواهرات آراسته. چوبی ساده اما با روحی از اراده‌ای بی‌پایان. تیر او آخرین امید یک ملت بود. آرش در حالی که به مردم نگاه می‌کند می‌گوید: این تیر من است، اما روح این تیر از دل شما، از دل ایران برخاسته است. پرتاب تیر حماسی. آرش کمان را می کشد. صدای کشیده شدن زه کمان در سکوت کامل دشت شنیده می شود. دستانش می لرزد، اما نگاهش محکم است. آرش می دانست که این تیر آخرین تیر او خواهد بود.
او میدانست که جانش را فدای سرزمینش خواهد کرد، اما او این مسیر را با ایمان کامل پذیرفت. تیر از کمان جدا می شود و به سوی آسمان پرواز می کند. مردم به دنبالش نگاه می کنند. صدای پرواز تیر با موسیقی پرشکوه همراه می شود. آن تیر به گفته افسانه ها 3 روز و 3 شب در آسمان ایران پرواز کرد. از کوه ها گذشت، از دشت ها عبور کرد و سرانجام در کنار رودخانه‌ای در مرزهای دور ایران فرود آمد و به دور دست ها رفت. جانفشانی آرش. آرش پس از پرتاب تیر به زانو افتاد. چهرهش خسته اما آرام است. اما این پرتاب بهایی داشت. آرش همه وجودش را در این تیر نهاد. او برای ایران جنگید و در این راه جان خود را فدا کرد. مردم ایران دور بدن بیجان آرش جمع می شوند. اشک در چشمانشان حلقه زده است. یکی از مردم میگه او مرزهای ایران را نه با تیر بلکه با جانش تعیین کرد. و اما جاودانگی آرش. مرزهای ایران اکنون با آرامش و صلح برقرار شدند. خورشید بر فراز دشت‌ها طلوع می‌کند. نام آرش در دل تاریخ ایران جاودانه شد. او نماد ایثار و شجاعت بود. مردی که مرزهای ایران را نه با طمع بلکه با عشقی بی پایان گسترش داد. سایه‌ای از آرش بر فراز کوه‌ها نمایان است، همچون نمادی از اراده و امید. و این گونه بود که ایران مرزهای خود را نه تنها در زمین بلکه در قلب مردمانش گسترش داد. در قسمت بعدی، قسمت 3 از سرگذشت مادها، میپردازیم به نبرد برای آزادی، نبرد مادها با آشوریان. منتظر باشید.